بنابراین اینها نه سهمی در انقلاب داشتن، نه سهمی در فیروزی انقلاب داشتن. این همه بها دادن به اینها، بعد بالاتر از این گفتن اینها زمان شاه، من یادمه که در همین جاهدان 500 تا طلبه داشتن، یک مدرسه مخروبی هم بیشتر نداشتن که برای امرار معاش گدایی میکردن. حالا اینها مدرسه ای دارن، فقط مدرسه مکیشون 10,000 طلبه داره و 290 خورده هم مدرسه در زاهدان تشکیل دارن و این همین دارن از امکانات جمهوری اسلامی، شهریه ها، بیمه این طلبه ها، همه اینا دارن استفاده میکنن. در صورتی که یقین ما داریم، ما یک اخبار قطعی داریم که اینها مرتبا بر علیه شیعه و معتقدات شیعه دارن اعتراض میکنن، اشکال میکنن، بلکه حتی با کمال وقاحت در بین خودشون مطرحه که کشتن شیعه مباح و اینها خونشون هدر. اینا تفکرشون اینه، چه خبره این همه بینا با دادن؟ مسئله مهم اینه که من زیاد از مسئولین که گاهی میان منظره ما گفتم متاسفانه با کمال اصلا نه شما تاریخ رو بلد نمیخوندید اقلا و نه اون چی که ما دیدیم شما دیدید. من واقعا شدیدن از مسئولین که مملکت عرض کنم که گله مندم، متاثرم که اینها اگر دلشون به حال مذهب سوخته، اگر دلشون به حال این همه شهید نازنینی که ما در این راه نظام دادیم، اگر دلشون به اصل نظام میسید، اگر معتقد هستن این همه بها دادن به این آقایونی که در صدد عباده مذهب شیعه هستن، در صدد از بین بردن نظام تشیع هستن، ندن. چرا اینا توجه نمی کنن؟ اگر نمی دانن اقلا تاریخ مقابل ما مراجعه کنن، اگر می دانند و در این حال این همه با اینها دارن بها میدن که ما الان بهشون مفتلا هستیم به خیلی از این مواردی که حالا نمیخوام در این جلسه نام ببرن، اگر می دانن برای اینها چرا دارن این کاره میکنن؟ پس اینها متعمدن که مذهب شیعه هم از بین بره. 56 کشور مسلمان، یک کشور درش اشهد ان علی ولی الله ولنده، همین کشور پناه تمام دوستداران اهل بیته، به دست خود ما داریم نمیدیم به حساد دشمنانی که در صدد عباده مذهب شیعه نظام تشیع هستن. پروردگارا به آبروی امام زمان، آبروی ائمه اطهار، خودت این پرچم تشیع را در این کشور پایدار بدار.